جولای 2019 بود و توی یکی از هتل‌های مسکو سکوت سنگینی برقرار بود. از همون سکوتایی که فقط اول صبح پیدا میشه. نظافتچی حدودای ساعت 7:30 صبح وارد یکی از اتاق‌ها میشه برای تمیزکاری و خب مثل هر روز دیگه ای انتظار دیدن چیز عجیبی رو نداشت. ولی ثانیه بعد که پاشو کامل میذاره توی اتاق، یه صحنه وحشتناک میبینه. بدو میره توی راهرو و نگهبان‌ها رو صدا میزنه. توی اون اتاق یه زن جوون در حالی که لباس تنش بود افتاده بود توی یک وانی پر از آب. زن چشماش باز بود، روی آب غوطه‌ور بود و کاملا مشخص بود که دیگه زنده نیست. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو بررسی میکنیم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید حتما سابسکرایب کردن چنل رو در نظر داشته باشید. پلیس خیلی خودشو سریع رسوند به هتل. میرن توی اتاق و میبینن که هیچ به هم ریختگی توی اتاق در کار نیست. حالتی نبود که انگار درگیری به وجود اومده باشه. فقط تخت یکم چروک شده بود که خب این چروک تخت خیلی طبیعی بود، مثل وقتی که آدم شب خوابیده صبح پا میشه تخت یه ذره به هم میریزه. روی میز باتلای خالی بیر و یه جور نوشابه شیرین یا حالت انرژی درینک بود و شب قبلم نه کارکنهای هتل نه اتاقهای بغلی هیچ صدای دعوا یا جیغ و دادی از اون اتاق نشنیده بودن. همونطوری که اشاره کردم هیچ ردی هم از درگیری نبود و خب همه اینا خیلی عجیبه. حتی زیر ناخنای مقتول هم پاک بود و هیچ DNA یا چیزی پیدا نکردن. انگار شخص یا اشخاص مهاجم صحنه رو تمیز کرده بودن، اما خب نه با عجله بلکه در کمال ریلکسی و حوصله و وقت داشتن. ولی آخه کی میتونست با این خونسردی چنین کاری رو بکنه؟ اما خب از اونجایی که قاتل‌ها معمولاً همیشه یک سوتی از خودشون به جا میذارن، توی این کرایم سین هم قاتل یا قاتلین یه سوتی داده بودن. اثر انگشت روی گردن مقتول باقی مونده بود. یعنی قاتل همه جا رو تمیز کرده بود بجز اصلی ترین جا که گردن مقتول بود. و این اثر انگشتا انقدر واضح بود که تو همون لحظه های اول پلیس ها متوجه شدن و نمونه برداری کردن. خب از کرایم سین مشخص بود که یک نفر این زن رو خفه کرده و علت مرگ خفگیه. یکی اون زن رو خفه کرده، بعد برداشته گذاشتش توی وان حموم و نه اینکه اون زن توی وان حموم خفه شده باشه. حالا یا برای صحنه سازی این کار رو کرده، برای اینکه پلیس ها رو گیج کنه، یا برای اینکه مقتول رو برداره بذاره یه جای دیگه که توی دست و پاش نباشه و بتونه راحت اون اتاق رو، کرایم سین رو به اصطلاح تمیز کنه. اما خب باز هم میگم کاملا مشخص بود که قاتل بدون هیچ دستپاچگی و با خونسردی کامل تمام این کارها رو انجام داده. اون زن جوون فقط 23 سالش بود و پلیس خیلی زود فهمید اسم مقتول چیه. مقتول یک مهماندار بود که برای هواپیمایی آیفلای کار میکرد. از طریق هتل میفهمن که اسم اون زن آلبینا موخامیتزاناوا هست و اتفاقاً کسایی که توی اون هتل کار میکردن آلبینا رو خیلی خوب میشناختن، چون که آلبینا بین پروازاش زیاد میرفت توی اون هتل. میگن که خیلی زن آروم و بی دردسری بود، سرش تو کار خودش بود، همیشه خوشرو و خوش برخورد بود و یک مهمون جوونی بود که انقدر زیاد توی اون هتل اقامت گرفته بود به خاطر کارش که دیگه تمام کارکنای هتل حسابی خوب میشناختنش. کاراگاه‌ها میرن تا CCTV راهروها، ورودی، محوطه بیرون و پذیرش رو با دقت خیلی زیاد چک کنن. و چیز بعدی که پلیس میفهمه این بود که آلبینا هیچ وقت تنها اتاق نمیگرفت. اعضای هتل تایید میکنن که همیشه یک مرد جوونی باهاش میومد و اون مرد جوون رو خیلی خوب یادشون بود. یعنی به پلیس میگن اگر عکسش رو ما نشون بدید ما قشنگ قیافه‌شو یادمونه، میتونیم بهتون بگیم. اتفاقا همون مرد هم پول اتاق رو داده بود. خب از بیرون این کیس خیلی پرزرق و برق و جالب به نظر میرسه. یه هتل، یه مهماندار جوون و باهوش و زیبا که ما رو یاد قدم زدن‌های با اعتماد به نفس مهماندارا توی راهروهای فرودگاه میندازه. اما اگر برگردیم به عقب چه چیزایی رو میبینیم؟ آیا بازم همین زرق و برق وجود داره یا اینکه داستان دارکتر میشه؟
پس بریم تا از آلبینا بیشتر براتون بگم. آلبینا متولد روسیه بود و توی یک شهر بسیار بسیار معمولی متولد شده بود و بزرگ شده بود. شهری که نه خوب بود نه بد، مثل خیلی از شهرهای دیگه توی اروپای شرقی، با همون ساختمونای زیاد از حد معمولی و حیاطایی که توشون اگه یه زن رویای پرواز داشته باشه معمولاً در حد همون رویا باقی میمونه. خانواده آلبینا هم یک خانواده خیلی معمولی بودن، نه خانواده بسیار پولداری بودن و نه خانواده فقیری. به معنای واقعی معمولی بودن. مادر آلبینا نظافتچی بود و پدرش هم توی یک کارخونه کار میکرد. 4 تا بچه داشتن که یکیشون آلبینا بود و هیچ هد استارتی نبود تو زندگیشون. یک زندگی کاملا روزمره، میرفتن کار میکردن، تلاش برای اینکه فقط بتونن مخارج روزانه‌شون رو تامین کنن و روزمره‌شون رو بگذرونن. اما اخیراً زندگی خیلی براشون سخت شده بود، چون درست توی همین خانواده 2 سال قبل از اینکه آلبینا براش این اتفاق بیفته یه فاجعه دیگه رخ داده بود راجب برادر آلبینا. برادر آلبینا توی سال 2017 کشته شده بود و اونم نه یک مثلا حالا داستان و پرونده قتل، نه، یک تصادف خیلی ناگهانی و خیلی دردناک، تصادفی که میتونست منجر به همچین اتفاقی نشه. این پسر کلاس 7می در حالی که داشت یه روز شیطنت میکرد از روی سطل آشغال میپره، اما پاش گیر میکنه، سرش میخوره زمین و خب بیهوش میشه. آدمای دور و برش میان، هیچ کاری از دستشون بر نمیاد، سعی میکنن بهوش بیارنش، سعی میکنن که CPR بهش بدن، اما خب اون پسر جونش رو از دست داده بود. این اتفاق انقدر یهویی و ناگهانی بود، انقدر برای خانواده آلبینا سخت بود که مادر و پدرش هرگز نتونستن با این موضوع کنار بیان. ضربه واقعا بزرگی میخورن و در نهایت از هم جدا میشن. و آلبینا توی اون خط زمانی توی تایمی بودش که میخواست به هر قیمتی شده آیندهش رو ببره به سمتی که موفقیت و آینده روشن داخلش باشه. یک راست میره کالج پزشکی. البته باید مد نظر داشته باشید آلبینا اصلاً عاشق پزشکی خوندن نبود و کلاً درس خوندن براش خیلی خسته کننده بود. ولی خب سال 2018 بالاخره درسش رو تموم میکنه و توی سوشال میدیا یه پست میذاره و مینویسه که بالاخره از درس خوندن آزاد شدم و این چند سال سخت تموم شد. الان میتونم یه نفس راحت بکشم و برای آیندم برم جلو. اما مسیر آیندهش، مسیری که انتخاب میکنه، هیچ ارتباطی با پزشکی نداشت. فکر میکنم تنها دلیلی که آلبینا پزشکی رو انتخاب کرده بود همون موضوعیه که متاسفانه ما خیلی توی خانواده ها میبینیم. خانواده ها، بله، فشاری که مادر و پدر به بچه‌شون میارن که باید دکتر شی، باید مهندس شی. چون آلبینا obviously اصلا پزشکی رو دوست نداشت و حتی ادامهش نمیده. انگار فقط رفته بود دنبال پزشکی که یه ذره دهن مادر و پدرش رو ببنده. آرزوی آلبینا این بود که بره توی آسمونا. عاشق پرواز بود. دلش میخواست یک شغلی داشته باشه که به واسطه اون شغل مدام توی آسمون باشه. پس تصمیم میگیره که مهماندار شه. با خودش این فکر رو میکنه که اینطوری میتونم دور دنیا پرواز کنم، اینجوری میتونم همیشه رو آسمون باشم، میتونم شهرهای مختلف رو ببینم، فرهنگ‌های گوناگون رو بشناسم و خب تجربیات جدید داشته باشم، چیزی که خیلی ها دوست دارم. پس میره تا برای مهمانداری اقدام کنه، اما توی اولین اینترویو رد میشه. برای اینکه بتونه به عنوان مهماندار کار کنه، اول باید توی اینترویوی شرکت هواپیمایی قبول میشد و بعد از این موفقیت شرکت اونو میفرستاد برای دوره‌های آموزشی. و احتمالاً همه میدونیم که مهماندار بودن فقط غذا دادن دست مسافران نیست. مهمترین چیز امنیت پرواز، کمک‌های اولیه، تخلیه مسافرات توی ایمرجنسی سیچویشن و چیزایی مثل این. در واقع شما میتونی این دوره ها رو با هزینه خودت هم بگذرونی، ولی خب واقعا کار بیهوده ایه، چون هم باید هزینه اضافه پرداخت کنی و همین که برای شرکت های هواپیمایی معمولاً دوره های خودشون همیشه تو اولویته. یعنی این احتمال وجود داره که شما خودت هم هزینه کنی بری یک دوره ای رو بگذرونی، برای اون شرکت هواپیمایی قابل قبول نباشه و اونا برگردن بگن که نه، تو باید بازم دوره های ما رو بگذرونی. خب ما گفتیم آلبینا توی اینترویو اولش قبول نشد، اما این زن جوان از این اخلاقایی نداشت که یه بار، 2 بار، 3 بار شکست ببینه بیخیال بشه و جا بزنه.
اطرافیانش میگفتن آلبینا اگر یه چیزی رو میخواست انقدر لجبازی میکرد، انقدر پشتکار داشت که بالاخره به دستش میآورد. البته کلمه لجبازی خیلی چیز درستی نیست، ولی خب من عیناً گفته اطرافیانشو دارم میگم. پس تصمیم میگیره که دوباره تلاش کنه. این بار میره مسکو، آموزش ها رو میبینه و بالاخره راه خودش رو باز میکنه. میدونین چرا دارم اینا رو میگم؟ چون مهمه که بدونید مسیر رسیدنش به اون نشان مهمانداری اونقدر هم شیک و مجلسی نبود و واقعا این زن سختی کشید. مثلا یکی از بزرگترین سختی‌هاش منبع درآمد بود. چون ببینید به هر حال باید یه جوری خرج زندگیشو در می آورد دیگه. مخصوصا الان داره توی مسکو زندگی میکنه، جایی که خیلی همه چی گرونه. پس تو همون خط زمانی که کلاس‌های آموزشیش رو داشت میگذرون، دوره‌هاشو داشت میدید، میره تو مسکو توی یکی از کلاب‌های شبانه به عنوان رقصنده مشغول به کار میشه. و میدونید چی خیلی ناراحت کننده است؟ وقتی که توی آیفلای ایرلاینز استخدام شد، چند ماه بعدش جسدش توی اتاق هتل پیدا میشه. یعنی این زن نتونسته بود حتی به مدت 1 سال شغل مورد علاقش رو ادامه بده. همونطوری که اشاره کردم، از اونجایی که هزینه‌های زندگی توی مسکو بالا بود و آلبینا هم ساپورت مالی خیلی قوی نداشت، یعنی کلاً ساپورت مالی نداشت، توی آپارتمانی میره زندگی میکنه با چند تا از همخونه ها و هیچ مرد جوونی توی زندگی آلبینا نبود به گفته اطرافیانش. خواهرش میگفت با اینکه از روی عکساش میفهمیدیم فرد یا افرادی رو کنار خودش داره و خب براش هدیه میخرن، گاهی باهاشون وقت میگذرونه، اما هیچ چیز جدی در کار نبود. یعنی حالا اون فرد یا افراد اونقدری تو زندگی آلبینا جدی نبودن که بیاد راجبشون صحبت کنه. اگر جدی بودن من شک ندارم که میفهمیدم و میشناختمشون، چون خواهرم نزدیکترین آدم به من بود. آلبینا به خواهرش گفته بود ممکنه من آدم‌هایی رو ملاقات کنم، اما واقعا وارد رابطه جدی عاشقانه نمیخوام بشم. اصلا نمیخوام به رابطه عاشقانه و چنین چیزهایی فعلا فکر کنم، چون زوم من موفقیت کاری و شغلیمه، آیندمه. و بچه‌ها، آلبینا واقعا عاشق کارش بود و همیشه با یک ذوق و شوق خاصی راجع به کارش صحبت میکرد. خود آلبینا هم از نظر کاراکترش یه جوری بود که همیشه خیلی اجتماعی بود، خیلی خوشرو بود، خیلی خونگرم بود و کلاً از دوران نوجوانیش اینطوری بود. از این زنایی بود، از این دخترهایی بود که همیشه توجه آدم‌ها به ویژه جنس مخالف رو به خودش جلب می‌کرد، چون هم واقعاً خیلی زیبا بود، هم خیلی خوش صحبت بود، هم باهوش بود و هم جسور. اما خب الان یه سری چیزا عجیبه. اگر آلبینا هیچ آدمی رو توی زندگیش نداشت، پس اون مرد جوونی که با هم توی هتل میرفتن و یه سری اون مرد رو دیده بودن، در واقع همه کارکنهای هتل دیده بودن، اون پکی بود. چون پرسنل هتل خیلی با اطمینان به پلیس گفتن که اولین بار نبود که آلبینا با این مرد میومد و اتاق میگرفت. در واقع این دو نفر همیشه با هم میومدن توی این هتل. ما هیچ وقت اون مرد رو یا آلبینا رو تنها ندیدیم بیان، همیشه با هم بودن. خب پلیس خیلی زود اطلاعات این مرد رو پیدا میکنه و ما هم بریم با این آقا آشنا شیم. اسم این مرد نیکیتا ینین بود. 25 سالش بود و به اطرافیانش گفته بود بعد از یه جدایی سخت از پارتنر قبلیش میخواد دنبال آرامش بگرده. یه مقدار از زندگی شخصی نیکیتا بیشتر میخوام براتون بگم. ماجرای این جدایی سخت و پارتنر قبلیش چیه؟ اون حدود 1 سال با یک زنی در رابطه بود که حتی این زن رو به مادر و پدرش معرفی هم کرده بود و بر اساس گفته های خودش این زن به نیکیتا خیانت میکنه. بعد از این خیانت مجبور میشن که از هم جدا شن، اما این جدایی برای نیکیتا خیلی دردناک بود. استرس خیلی شدیدی رو تجربه میکرد، مجبور شد پیش روانشناس خصوصی بره و این مدلی بود که روزها تمام مدت با روانشناس در ارتباط بود و شبا مدام با مادرش درد و دل میکرد. میگفت رنج روانی از دست دادن این رابطه اینقدر برای من سخته که تحملش از توانم خارجه. تو اون خط زمانی توی یک شرکتی کابینت سازی میکرد، شرکتی که مربوط به طراحی دکوراسیون و اینا بود، اما خب مجبور شد استعفا بده، اینقدر حالش از نظر روانی بد بود. خب درسته که هر جدایی تلخه و هر کسی بعد از دیدن خیانت و یا جدا شدن از یک رابطه آسیب میبینه، ضربه میخوره و کلاً خب حس خوبی نیست دیگه. اما رفتار این مرد خیلی عجیب بود. ببینید این مرد یعنی نیکیتا داشت از این جدایی یک
تراژدی کهکشانی درست میکرد، یعنی به ابعاد این بزرگی. داشت میگفت من مدام دارم هر روز با روانشناس صحبت میکنم و از اون طرف شبا با مادرم درد و دل میکنم، انقدر که این رابطه، جدا شدن از این رابطه برای من سخت بوده و من ضربه زده. اما این دو نفر کمتر یه سال با هم تو رابطه بودن، تایم واقعا کوتاهی رو با هم گذروندن و حتی این تایم کمتر از یک سال هم اونطوری نبود که صبح تا شب، شب تا صبح کنار هم باشن. این دو نفر اصلا اونقدر با هم صمیمی نشده بودن که نیکیتا بخواد همچین واکنشی نشون بده. به علاوه اطرافیان نیکیتا و اطرافیان اون پارتنر سابقش همشون یک حرفی رو میزنن و میگن که این دو نفر توی یک تاکسیک ریلیشنشیپ بودن. میگن توی همون تایم کمی هم که با هم بودن یک سر از هم جدا میشدن. نیکیتا دوباره با گریه و اینا برمیگشت، قول میداد، گریه زاری میکرد، التماس میکرد، با بدبختی رابطه رو برمیگردون و بعد دوباره با هم به مشکل میخوردن. و یک اخلاق خیلی عجیبی که نیکیتا داشت و تمام همکارهای اون خانم هم متوجه شده بودن، نیکیتا اون زن رو استاک میکرد. حتی چندین و چند بار اون خانم با پلیس تماس گرفته بود و گفته بود که مثلا این آدم یه سر داره منو تعقیب میکنه و بیاید جمعش کنید. یعنی تو همین خط زمانی کوتاه زیر یک سالی که با هم تو رابطه بودن، چند بارم پای پلیس به رابطهشون باز شده بود. چند بار دیگه هم این خانم از پلیس درخواست کمک کرده بود به خاطر اینکه نیکیتا کتکش زده بود. پس ما داریم اون زن رو توی یک رابطه‌ای می‌بینیم که بسیار افتضاح و سمی بوده و حتی اینجوری که من توی رسانه ها خوندم، نتونستم عکسش رو پیدا کنم ولی خوندم، اون خانم تو اون خط زمانی عکس هایی از خودش منتشر کرده بود که نیکیتا کتکش زده. حالا الان اون رابطه تموم شده و نیکیتا خیلی ناراحته، هر شب داره قصه میخوره، خیلی داره رنج میکشه از اینکه اون رابطه تاکسیک تموم شده و بالاخره خودش رو جمع و جور میکنه، انرژی و نیروش رو جمع میکنه و یک کاری پیدا میکنه. میره توی یک شرکتی استخدام میشه، شرکتی که خودش رو شرکت سرمایه گذاری معرفی کرده بود. اما در واقعیت این شرکت یک شرکت هرمی خیلی بزرگ از آب در اومد که از طریق اطلاعات افراد کلاهبرداری میکرد و وامهای کوچیک با سودهای بسیار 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 کلان به بقیه میداد. البته این کار برای نیکیتا ثبات روانی به همراه نیاورد، چون همچنان پارتنر سابقش رو، پارتنری که الان دیگه obviously با هم در ارتباط نیستن و رابطه‌شون تموم شده رو داره استاک میکنه. همکارهای اون زن میدیدن که هنوز هم نیکیتا داره برای اون زن مزاحمت ایجاد میکنه و دلیل اینکه من میگم اون زن چون اسمی ازش نداریم. یکی از همکارای اون خانم میگه ما یک مراسم مشترکی توی شرکت داشتیم و نیکیتا هم اومده بود توی مراسم شرکت ما و خب این خیلی عجیب بود چون اصلا نیکیتا توی اون شرکت کار نمیکرد، فقط اومده بود که آمار این زن رو در بیاره. یه بار دیگه هم اومده بود توی شرکت، منتظر اون زن بود، قشنگ داشت استاکش میکرد و دنبالش میگشت و در نهایت نگهبان‌ها میندازنش بیرون. و کلا نیکیتا این مدلی بود که با همه دعوا میکرد و مدام میخواست درگیری درست کنه. همکارای اون زن گفتن ما بارها با نیکیتا حرف زده بودیم و به طور کامل این وایبو بهمون میداد که این آدم بسیار غیر عادی و نامتعادله. نیکیتا خیلی زود قاطی میکرد، یک نگاه پر از شک و واقعا مه‌آلودی به همه چیز داشت و خیلی بعد از صحبت کردن باهاش آدم حس بدی میگرفت. آخر سر این زن بیچاره مجبور شد به معنای واقعی از دست این مرد حسود و پرخاشگر فرار کنه. تمام پروفایل ها و اکانت هاشو توی سوشال میدیا پاک کرد، تلفنش رو عوض کرد، شغلش رو رها کرد و حتی برای برداشتن وسایلش هم نرفت سر کار. و مثل اینکه خوشبختانه نیکیتا آدرس خونه این زن رو نداشت و دیگه نمیتونه پیداش کنه. از اون طرف اون شرکت هرمی هم که نیکیتا داشت توش کار میکرد تعطیل میشه و نیکیتای بیکار مونده با دست خالی و تنها. اینم باید بهتون بگم اصلا تو این مدتی که داشت توی این شرکت کار میکرد دانش مالی به دست نیاورد بود. دانشش در همون حدی بود که آدم‌هایی که توی بازار مالی نیستن اطلاعات دارن، در همون حد میدونست. من نمیدونم تو اون تایمی که تو اون شرکت کار میکرد چی یاد گرفته بود، ولی خب هیچ یاد نگرفته بود ظاهرا. اما
یه چیزیش تقویت شد تو اون شرکت. اونم این بود که یاد گرفت چجوری باید بیشتر طمع کنه. یاد گرفت که چجوری باید ذهن بقیه رو دستکاری کنه و اعتماد آدم‌ها رو به دست بیاره. برای همین تصمیم میگیره که شانسش رو خودش تنها مستقل توی ترید کردن امتحان کنه. میره سراغ معامله‌های با کریپتوکارنسی و هر کاری که میتونست بکنه تا بلکه یه ذره سود به دست بیاره. اما خب چون نیکیتا همیشه توی زندگیش عادت کرده بود که یک پول سریعی به دست بیاره، یک پول مفت سریع، بازم موفق نشد. مثل اکثر تازه‌کارایی که نه روندهای کلان جهانی رو میفهمن و نه ظرافت‌های کریپتو مارکت رو، اونم داشت مدام پول از دست میداد. کل استراتژی نیکیتا به جای تحلیل نمودارها و خبرها فقط حدس زدن و واکنش‌های احساسی بود به نوسانات قیمت. انقدر این ترید کردن‌های هیجانی و اشتباه رو ادامه داد که کم کم تمام پول‌ها و سرمایه‌اش به باد رفت. خب حالا فکر میکنید یک آدمی که بدجوری باخته و کل پولش رو از دست داده به چی باید پناه ببره؟ آدم‌های معمولی به خیلی چیزا ممکنه پناه ببرن، ولی نیکیتا یه آدم معمولی نیست. نیکیتا شروع میکنه باور کردن به این موضوع که سرنوشت من این بوده. میره سراغ عرفان، میره سراغ جادو، میره سراغ چیزهای ماورایی و هر گونه خرافاتی که میشد بهش چنگ بزنه تا یه ذره خودش رو آروم کنه. البته پول خیلی زیادی هم به باد نداده بوده. الان مثلا فکر نکنید مبلغ $30,000 و $500,000 و همچین مبالغی نبود. حدود 3,000 یورو از دست داده بود و میفهمه که توی یک باری یک زنی میاد، مشتری دائم اونجاست و برای آدم‌ها فال تاروت و اینا میگیره. میشینن مردم مشروب میخورن و خب این زنم براشون فال میگیره. نیکیتا میره تو اون بار. اسم اون خانم فالگیر ژانا بود که ما جلوتر هم باهاش کار داریم. ژانا یه چند تا فال برای نیکیتا میگیره و نیکیتا از اینجا به بعد افتاده بود تو مسیر اینکه دیگه آب میخواست بخوره، باید با ورقای نمیدونم تاروت و اینجور چیزا سرنوشتش رو تعیین میکرد. شروع میکنه توی سوشال میدیا عکسای خیلی عجیبی منتشر میکنه. مثلا کارت های فالی رو که جمع میکرد جزو کارت های عجیب بود، کارت هایی که به جای صورت جمجمه های خونی داشتن. یا یه سری عکس از خودش درست کرده بود که داشت یک شیطون رو کتک میزد و همه اینا نشون میده که وضعیت سلامت روان این مرد واقعا خطرناکه. آدمی که خودش رو مبارز با یک شیطون میدونه، تو ذهن خودش فقط یه آدم معمولی توی یک زندگی روزمره معمولی نیست. این آدم داره خودش رو یک مبارز علیه بدیها و یک شخصیت حماسی میبینه و معمولاً چنین آدم‌هایی به خودشون اجازه هر کاری میدن، چون فکر میکنن برترن، ماورایی‌ان و میتونن هر کاری بکنن. اما اگر بخوام خیلی ساده‌تر و از منظر روانشناسی بگم، نیکیتا داشت نقش قهرمان رو برای خودش بازی میکرد تا احساس حقارت نکنه. مردی که هیچ موفقیتی تا اینجا نداشت، روابط متعددی رو از دست داده بود، آدم سمی اون رابطه خودش بود و نه پارتنراش، بیکار شده بود، کل پولاش هم توی سرمایه گذاری‌های اشتباه از دست داده بود و خب معلومه که الان نیاز داره نقش قهرمان رو بازی کنه تا فروپاشی روانی براش اتفاق نیفته. نیکیتا تصمیم گرفته بود به جای روبرو شدن با حقیقت‌های توی زندگیش بتونه باخت‌ها، شکست‌ها و بحران‌های شخصیتش رو این مدلی با قهرمان سازی از خودش تحمل کنه. این نوع نگاه جدیدش بسیار خطرناک بود. یک بهانه‌ای شد که درونی و بیرونی به خودش یه سری اجازه ها بده، خودش رو کامل محق بدونه برای اینکه کارهایی رو بکنه که مرزی هم براشون قائل نباشه. میره روی کمرش یک تتوی بزرگ از یک کاراکتر افسانه‌ای مذهبی میزنه و یکی از همکارهای سابقش میگه نیکیتا خیلی وقتا سعی میکرد راجع به چیزای عجیب با من صحبت کنه. چیزای عجیب مثل بستن آدم‌ها، آویزون کردنشون، شلاق زدنشون و کلاً کارهای BDSMی. نه که بخوام بگم صحبت راجع به BDSM چیز عجیبیه یا بده و آدم‌ها میتونن سلیقه‌های مختلف جنسی و فانتزی‌ها و فتیش‌های متفاوت داشته باشن. obviously موضوع اینه که این دو نفر فقط با هم همکار بودن، حتی همکارهای صمیمی هم نبودن و این خیلی عجیبه که آدم با همکار عادیش یهو راجع به همچین چیزایی صحبت کنه. حالا برسیم به خط زمانی که نیکیتا میشه مشتری ثابت اون کلابی که آلبینا همون موقع داشت توش به عنوان رقصنده کار میکرد.
این دو نفر با هم آشنا میشن و از ماه مارچ شروع میکنن با هم دیگه سر دیت رفتن و از یه جایی به بعد بیشتر وقتا قرارهاشون رو توی همون هتلی میذاشتن که اول کیس ازش صحبت کردیم. این هتل خیلی مکان خوبی بود، هم اتاقاش خیلی ارزون بود و همین که خیلی دور نبود، به هر دوشون نزدیک بود، نیاز نبود راه دور برن، اما خب اون حس ماجراجویی رمانتیک رو هم بهشون میداد. همونطوری که اشاره کردیم پرسنل به پلیس گفتن که اون مرد همیشه پول اتاق رو حساب میکرد و خب این شاید برای مایی که میدونیم وضعیت مالی نیکیتا خوب نبود عجیب به نظر بیاد، اما نیکیتا از این مدلایی بود که خیلی عشق لاتی و مثلا دوستاش خشن به نظر برسه و من باید خودم دستمو تو جیبم بکنم و نمیدونم متوجه منظورم شدید یا نه، از این وایبا بود. مثلا برای اینکه خیلی وقتا لات به نظر برسه ریشاشو یه سری مدلای خاص درست میکرد و میذاش که خیلی بلند شه و اینو به اطرافیانش هم گفته بود. مثلا خیلی وقتا بهش میگفتم او بزن این ریشو پشمو، میگفتش که نه اینطوری میدونی من جذبه و اباحت دارم. البته من داشتم عکساشو نگاه میکردم، با همون یک تپ ریش هم به نظرم این مدلی بود که گوگلی موگولی اوتی بوتی بره بابا، اباحتی که بخواد از ریش به وجود بیاد باید اینجا بگیری قیچیش کنی. ولی خب خودش پیش خودش فکر میکرد که اینجوری خیلی میتونه زنان رو در دنیا تحت تاثیر قرار بده. چند تا قرار اول میذارن، چند بار هم هتل میبینن و توی اون چند تا قرار اول نیکیتا بسیار مرد محترم و با شخصیتی بود، جوری که آلبینا قبول میکنه که بیشتر با هم صمیمی میشن و بهش میگه که اوکی من تو رو رسما دوست پسر خودم میدونم. و به محض اینکه آلبینا این حرف رو میزنه نیکیتا رسما دیوونه بازیاش شروع میشه. شروع میکنه تو شیفتای کاری آلبینا میومد کلاب برای هر کسی که فقط یک مقدار نزدیک اون قسمتی که آلبینا میرقصید میشد واقعا داستان درست میکرد، شر درست میکرد. اگر کسی خیلی به آلبینا نزدیک میشد یا سعی میکرد که باش حرف بزنه، چون خب خیلی عادیه دیگه تو محیط کاره و بالاخره میخوام با هم صحبت کنم، نیکیتا میرفت جلو، آستیناشو میزد بالا، طرفو صدا میکرد، میگفت خوشگل پسر بیا بریم بیرون باهات حرف بزنم، کارت دارم. و واقعا مدلی بود که آلبینا هر وقت توی محیط کارش نیکیتا رو میدید استرس مطلق میگرفت، چون میدونست که این اومده که یه شری بپا کنه. و دقت کنید که خود نیکیتا توی همون محیط با آلبینا آشنا شده بود. این خیلی مهمه. موقع آشنایی اشکال نداشت که آلبینا داره به عنوان رقصنده توی یک نایت کلاب کار میکنه، اما بعدش مشکل دار شده بود. میدونید چرا؟ چون به محض اینکه آلبینا قبول کرد با این آدم وارد رابطه جدی تر شه، نگاه نیکیتا اینطوری نبود به این موضوع. آلبینا مثل هر آدم عادی دیگه‌ای دید که یک مردی رفتارش درسته و تصمیم گرفت که جدی‌تر بهش فکر کنه و فرصت بده که این رابطه بیشتر بره جلو. نیکیتا اما نگاهش اینجوری بود که اوکی این یک شیء، آلبینا یک شیء، تا الان مال من نبوده، الان مال من شده، الان دارایی منه و من باید از دارایی محافظت کنم. چند هفته بزنیم جلو رسیدیم به ماه اپریل که یک دعوای بسیار بسیار جدی بینشون پیش اومد. وقتی میگم دعوای جدی یعنی چی؟ یعنی نیکیتا در جریان این دعوا حمله میکنه، میپره روی آلبینا، دستاشو میندازه دور گردن آلبینا و شروع میکنه خفه کردنش. اما خب خیلی زود به خودش میاد و دستاشو از دور گردن آلبینا برمیداره و آلبینا زنده میمونه. خب معلومه بعد از اون دعوا آلبینا با نیکیتا شدیداً به مشکل میخوره و بهش میگه که من دیگه نمیخوام با تو توی رابطه باشم و هر چیزی که بین ما بود تموم شد. واقعیت نیازی هم نیست توی چنین شرایطی آدم اصلا به روانشناس مراجعه کنه و مشورت بخواد، چون میدونید وقتی یک نفر حتی تو اوج عصبانیتش حمله کنه به شما و گلوی شما رو فشار بده، این دیگه یک عصبانیت آنی و از کوره در رفتن نیست. اون آدم مشکلات بسیار بسیار زیادی داره و یک رد فلگ خیلی بزرگ به اندازه خورشیده و شما نباید نقش یک مادر دلسوز یا پرستار نگران یا تراپیست رو براش ایجاد کنید و فقط باید از اون آدم تا جایی که میتونید فاصله بگیرید و آلبینا هم داشت همین کار رو میکرد. اما بیاید یک مقدارم از زاویه دید نیکیتا موضوع رو با هم بررسی کنیم. نیکیتا ادعا میکنه که من آلبینا رو از کلاب خریده بودم، یه سری بدهی داشت، بدهیاشو داده بودم، آزادش کرده بودم، بعدش هم بهش کمک کردم بره تو شرکت هواپیمایی استخدام شه. اما بچه‌ها این حرفا اگر بخوام خیلی محترمانه بگم به هیچ عنوان باورپذیر نیست و چقدر سخته که آدم محترمانه صحبت کنه. نیکیتای عزیز فیلم‌های مافیایی زیاد نگاه می‌کرد. حالا چرا میگم حرفاش اصلا امکان پذیر نیست؟
اول از همه این که خریدن یعنی چی؟ اونجا یک نایت کلاب کاملا قانونی بود. حتی من بررسی کردم، توی گوگل مپ لوکیشنش هست، سند داره، قانونی، آدم‌ها قانونی داخلش استخدام میشن و حتی آلبینا هم مدارک رسمی داشت که زمانی که اونجا داشت کار میکرد قانونی داشته کار میکرده. توی اون نایت کلاب هیچکس اونو به زور نگه نداشته بوده، هیچکس پاسپورتشو گرو نگرفته بوده. تمام زنای جوونی که اونجا سر کار میرفتن قبلش اینترویو داده بودن، اگر که قبول میشدن مدارک بیشتری میبردن، برگه ها رو امضا میکردن و از این قبیل کارا، قشنگ مثل یه شرکت. دوم این که شما برای اینکه بتونی به یک نفری کمک کنی که توی یک شرکت هواپیمایی بتونه استخدام شه، باید خیلی آدم با نفوذی باشی. میدونی باید جزو اون پارتی کلفت ها باشی که بتونی به یک نفر دیگه کمک کنی وارد یک شرکت هواپیمایی بشه. منظورم بدون اینکه طرف بخواد تست بده و خودش تلاش بکنه است. یک آدم پشمالوی ریش دراز که فرق دلار و یورو رو به زور میفهمه چه کانکشنی داشته که نیکیتا رو ببره توی آژانس‌های هواپیمایی و شرکت‌های مختلف استخدام کنه؟ پس فقط یه راه برای آلبینا مونده بود، همون چیزی که من هم عقب‌تر ازش صحبت کردم. مجبور بود دوره ها رو بگذرونه، تست بده و اگر قبول شد بعد استخدام شه، که آلبینا همین کارم کرد. بعد از اون طرف این دوره ها حداقل توی بهترین حالت 3 ماه طول میکشه و خب توی این 3 ماه طرف، یعنی مثلا یه کسی مثل آلبینا، باید یه جای زندگی کنه، یه غذایی بخوره، یه سقفی بالای سرش باشه. برای همین هم رفته بود آلبینا کار توی یک نایت کلاب و موقت برای چند هفته و چند ماه پیدا کرده بود که روزا بره دوره، شبا هم بره کار کنه و پول زندگیشو در بیاره. بعد اینم در نظر داشته باشید که آلبینا این قضیه رو از خانواده‌اش پنهان نکرده بود و به مادر و پدرش گفته بود که من دارم توی یک نایت کلابی میرقصم و خانواده‌اش کاملا در جریان بودن. از نظر آلبینا این یک راه موقت برای چند هفته یا چند ماه بود که بتونه به خواسته ها و آرزوهای توی زندگیش برسه، بتونه هزینه های اولیه‌اش رو بده و به هدفش که مهمانداری بود برسه. ما زیاد این حرفا رو شنیدیم که اگر یک کاری رو دوست داری و یک کاری کاملا مورد علاقته، تمام وقت و انرژی و همه چیز رو فقط رو همون کار بذار، باور کن به موفقیت میرسی. این حرف خیلی قشنگه، ولی تو دنیای واقعی خیلی اینجوری نیست. تو کتابا و فیلم‌ها و کنفرانس‌ها و این چه میدونم مراسمی که این سخنران‌های انگیزشی برگزار میکنن، این حرفا رو میزنن و هم جوگیر میشن و دست و جوق و هورا، اوکی باشه قشنگه. ولی تو دنیای واقعی اینجوری نیست. بله یه سری آدم‌هایی هستن که خوششانسن و از همون ابتدا که میخوان یک کاری رو شروع کنن میتونن سریع پیشرفت کنن، سریع میافتن رو غلطه. اما واقعا تعداد این آدم‌ها کمه و دلیلشون هم اکثر مواقع اینه که این آدم‌ها یک نفر رو دارن که میتونه کمکشون کنه تا به سمت رویاشون پیش برن. یه کسی که بتونه حداقل هزینه‌های اولیه اون شخص رو تامین کنه. آلبینا چنین حمایتی نداشت. گفتیم آلبینا از یک خانواده کاملا معمولی اومده بود بیرون و الان یک زن جوانی بود که داشت توی یک شهر گرونی زندگی میکرد و مجبور بود پول آب و غذا و اجاره خونش رو پرداخت کنه به یک نحوی. از اون طرف هم چون روزهاش رو باید کامل توی این کلاس‌های آموزشی و دوره ها میگذروند برای مهماندار شدن، توی شرکتی نمیتونست کار کنه. تنها آپشنش همین بود. و بازم میگم مهمترین بخش اینه که این کار رو یواشکی نمیکرد. یعنی این که داشت توی یک نایت کلابی میرقصید رو بد نمیدونست و خب واقعا هم بد نیست. بریم به اوایل جولای که این زن اولین پرواز بین‌المللیش رو انجام میده و میره چین. آلبینا و کل خانواده‌اش بی نهایت از این اتفاق خوشحال بودن، به این موضوع افتخار میکردن و آلبینا شروع کرد به رویا پردازی و کشیدن نقشه‌های بزرگ برای آیندهش. خواهرش تعریف میکنه، میگه آلبینا آرزو داشت تو آینده یه آپارتمان برای خودش بخره و اضافه میکنه که از همون ابتدا که کارش رو به عنوان مهمانداری شروع کرد درآمدش خوب بود و بعد از یک مدت اگر ادامه میداد، اگر زنده میموند، واقعا میتونست برای خودش یک آپارتمان بخره. آلبینا حتی به محض اینکه یک درآمد خوبی پیدا کرد، خانواده‌اش رو فراموش نکرد و همچنان به اونا کمک می‌کرد از نظر مالی. مخصوصا به خواهرش یک بچه‌ای داشت که خب خیلی تامین هزینه‌ها براش سخت بود و آلبینا شروع کرده بود کمک کردن به خواهرش و بچه خواهرش. خواهرش میگه روزهایی که استخدام شده بود به عنوان مهماندار انقدر خوشحال بود، انقدر سرزنده بود که هیچ کس حتی فکرشو نمی‌کرد هرگز دیگه نمی‌بینیمش و چنین خبری رو میشنویم.
خبر این که جسدش توی وان آب توی هتل پیدا شده. بریم به 10 جولای، شب 10 جولای که آلبینا به محض اینکه از پرواز برمیگرده با نیکیتا با هم دیگه توی همون هتل اتاق میگیرن. من نتونستم دلیلشو پیدا کنم که چرا بعد از اون اقدام به خفگی که نیکیتا انجام داده بود آلبینا همچنان باهاش سر قرار رفت و خب داشتن همو میدیدن و اتاق گرفتن با هم توی یک هتلی، اما خیلی هم نیاز به فکر کردن نداره. ما الگوی رفتاری نیکیتا رو سر اکسش دیدیم که مثل کنه، مثل زالو میچسبه به زنا و ولشون نمیکنه. احتمالاً با آلبینا هم همین کارو کرده بود. شروع کرده بود لاو بامبینگ کردنش، عذرخواهی کردن، اشک‌های تمساح ریختن، قول و قرار و وعده وعید دروغ دادن و با دستکاری ذهنی و فریب نذاشته بود که آلبینا رابطه رو کامل تموم کنه. دلیل این هتل رفتناشون، حالا اون زمانی که با هم وارد رابطه شده بودن، این بود که این دو نفر هیچ جایی رو نداشتن تا دوتایی برن و با هم یه سری لحظه ها رو تنهایی و خصوصی بگذرونن. آلبینا که با چند نفر همخونه بود و جزو قوانین اون خونه‌ای که زندگی می‌کردن این بود که هیچ کدوم پارتنر نیارن تو خونه و حالا هر کس با هر کسی توی رابطه است بره خونه اون آدم، نیارتش تو این خونه، چون بقیه همخونه ها احساس امنیت نمی‌کردن. نیکیتا هم که خرس گنده با مام بزرگش زندگی می‌کرد. از اون طرف این هتل نزدیک شرکت هواپیمایی هم بود که آلبینا داشت کار می‌کرد. خب از همه نظر خوب بود دیگه، آپشن خوبی بود براشون. اون شب میرن هتل، نیکیتا پول یک شب رو پرداخت میکنه. شب سکوت مطلق بود، همونطوری که عقب‌تر اشاره کردیم هیچ کدوم از کارکنهای هتل یا اتاقهای بغلی صدای درگیری و داد و بیداد و بحثی نشنیدن و صبح میشه. نیکیتا میاد پایین، اتاق رو برای یک روز دیگه رزرو میکنه، یه تاکسی میگیره و از هتل میره. همین توی گرگومیش صبح در حالی که خورشید هنوز کامل در نیامده بود غیبش میزنه. یه حالتی که انگار هیچ اتفاقی نیفتاده و حتی کارکنای هتل میگن اون روز که داشت دوباره اتاق رو تمدید میکرد خیلی رفتارش عادی بود. بعد تازه ساعت 7:30 صبح بود که نظافتچی وقتی داشت شروع میکرد به تمیز کردن اتاقا میره توی اتاقی که آلبینا هم داخلش بوده و میبینه که یک زن افتاده توی وان حموم و هیچ علائم حیاتی نداره. اینجا من یک توضیحی بدم. هتل های سوپر لاکچری روند پرایوسیشون خیلی سفت و سخته. قوانین واقعا سختگیرانه ای دارن. یعنی شما حتی اگر تابلوی Do Not Disturb رو روی در نذاری اونطوری نیست که سرشون رو مثل گاو بندازن پایین و بیان وارد اتاقت شن. حالا نسبت به تجربه‌ای که من همیشه داشتم دو حالت داره. اگر Do Not Disturb رو نبینن پشت در، حالا بعضی وقتا یک تابلوه، بعضی وقتا زنگ، شما مثلا حتی اون زنگ رو همون چجوری بگم مثلا بیرون در یه علامتی میاد Do Not Disturb، حالت مثلا یه صفحه دیجیتال. حتی اگر اون رو هم نزنی یا کلاً وارد اتاقت نمیشن یا زنگ در رو میزنن و اگر در رو جواب ندی میرن، مگر اینکه خودت بلند شی و مثلا زنگ بزنی هاوس کیپینگ بگی که خب من میخوام یکی رو بفرستید اتاقمو تمیز کنه. یعنی میخوام بگم تو هتل های خیلی خفن و لاکچری اونجوری نیست که به هیچ عنوان به خودشون اجازه بدن وارد اتاق شما شن تا زمانی که خودتون نخواستید و یا در رو براشون باز نکردید. برای همین اینجای کیس واسه من عجیب بود که هاوس کیپر چجوری واسه خودش دیده تابلوی Do Not Disturb نیست، در رو وا کرده رفته تو. بعد گوگل کردم، متوجه شدم که یه سری هتل هایی که مثلا همین هتلی که این دو نفر میرفتن اونقدر گرون نیست، اونقدر خفن نیست، قوانینشون فرق میکنه. این هتل ها چون لوکال ترن، ارزون ترن و خب ممکنه آدم های بیشتری داخل این هتل ها بشن و نیروی کاریشون کمتر باشه، اگر اون Do Not Disturb رو نبینن وارد اتاق میشن و تمیز میکنن. میدونید برنامه نظافتشون باید طبق برنامه انجام بشه به خاطر اینکه به همه اتاق ها برسن. نیکیتا هم موقع خروج از اتاق اون تابلوی Do Not Disturb رو به در آویزون نکرده بود. برای همینم هاوس کیپر خیلی راحت در وا کرده بود و رفته بود و جسد آلبینا رو پیدا کرده بود. حالا مجدد برگردیم به کرایم سین. پلیس الان فقط یک مظنون داره، اونم obviously نیکیتاست. شروع میکنن دنبال نیکیتا گشتن، ولی بچه‌ها نیکیتا انگار آب شده بود رفته بود در توالت.
حتی تمام پیج هاشو از سوشال میدیا پاک کرده بود. حالا در حالی که پلیس داره دنبال نیکیتا میگرده، نیکیتا چیکار میکنه؟ نیکیتا یه جا قایم شده و زنگ میزنه به اون فالگیره که اسمش ژانا بود. عقب‌تر گفتم دوباره راجبش صحبت میکنیم. زنگ میزنه به ژانا و بهش میگه ببین من نیاز دارم همین الان ASAP برای من فال تاروت بگیری، برای من و رابطم با آلبینا. ژانا بعدها برای پلیس تعریف میکنه، میگه که ازم خواست با کارتا براش فال بگیرم و حرفهای خیلی عجیبی میزد. مثلا میگفت که میخواد کنه. منم بهش میگفتم که نه این کارو نکن، این حرفا رو نزن. بعد مدام از من میپرسید که آلبینا چه حسی بهم داره، آیا آینده‌ای باهاش دارم. بعد شروع کرد برام از یه سری لحظات دارک گفتن، اینکه چقدر روی این زن ابسشن فکری داره. و خب من خیلی ترسیده بودم چون حرفای نیکیتا واقعا وحشتناک بود. ژانا بعدها به پلیسا میگه من با وجود اینکه به واسطه کارم آدمهای عجیب و غریب زیاد دیده بودم، اما رفتار نیکیتا واقعا منو ترسوند و وقتی که من ازش شنیدم میخواد جون خودش رو بگیره، اونجا دیگه خشکم زد. قبول نکردم براش فال بگیرم. اما خب نیکیتا از اونجایی که اصلا نمیتونست نبشنوه، اصرار پشت اصرار که نبه تو باید برای من فال بگیری. میگه تماس رو قطع کردم، همین جوری به هم زنگ میزد، SMS میداد، فشار می آورد، توی SMSاش رسما ناله میکرد، التماس میکرد. و دقت کنید تمام این اصرارهایی که به ژانا داره میکنه بعد از موقعیه که اتاق هتل رو ترک کرده و آلبینا رو به قتل رسونده. به ژانا میگه که ببین من و آلبینا با هم دعوا کرده بودیم و وقتی آلبینا از پرواز برگشت قرار گذاشتیم که همو ببینیم تا آشتی کنیم. همه چیز داشت خوب پیش میرفت، اما سرنوشت دوباره تصمیم گرفت ما رو از هم جدا کنه. میدونی ژانا، انگار که قسمت نبود با هم باشیم، چون یه ماشین به آلبینا زد و قرار ما به هم خورد و حالا بد جور نیاز دارم که بدونم در آینده با آلبینا خواهم بود یا همه چی تموم شده. آیا آلبینا هنوزم تو زندگی من میمونه یا باید دورشو خط بکشم؟ حالا این موضوع که چقدر عجیبه حرفای نیکیتا، چون تو آلبینا رو کشتی و چه فالی میخوای بگیری؟ واقعا عجیبه. حالا این به کنار، ژانا میگه که من بهش تکست دادم و گفتم ببین نیکیتا، من احساس میکنم تو داری بهم دروغ میگی. ژانا میگه که یه حسی بهم میگفت خودش یک بلایی سر آلبینا آورده و احتمالاً جسدش رو برده یه جایی مثل جنگلی، یه جایی پرت دور افتاده، پنهان کرده. میگه حتی با خودم فکر کردم این موضوع این که داشت میومد منو ببینه و ماشین بهش زد شاید کار خودش بوده و خودش با ماشین به آلبینا زده یا هلش داده جلوی ماشین. نمیدونم نیکیتا چی کار کرده بود، فقط میدونم که از حرفاش خیلی میترسیدم و خب obviously ژانا اینجا نمیدونه که دقیقاً چه بلایی سر آلبینا اومده. از اون طرف کاراگاه ها میرن با مادر نیکیتا شروع میکنن صحبت کردن، حتی میریزن تو آپارتمان مادرش و اونجا رو میگردن، اما خب هیچ اثری از نیکیتا نبود چون نیکیتا اصلا با مادرش زندگی نمیکرد. اما سرتون رو درد نیارم، بعد از 5 روز جستجو، بعد از 5 روز که از قتل آلبینا گذشته، بالاخره نیکیتا رو دستگیر میکنن. متاسفانه من نتونستم بفهمم که چطور نیکیتا رو دستگیر میکنن، از کجا لوکیشنش رو میفهمن، چون نیکیتا گوشیش رو هم گم و گور کرده بود. خیلی تحقیق کردم اما این بخش از پرونده گفته نشده بود، ولی مهم اینه که بالاخره دستگیرش کردن. اما بچه‌ها با چه سر و وضعی، نیکیتا رسما شکل هوملس ها شده بود. تمام این 5 روزی که پلیس ها دنبالش بودن و نتونسته بودن پیداش کنن، مثل یک جن جنگلی لای جنگل و بوته و درخت و این بر اون بر قایم شده بود، از ترس اینکه پلیس مبادا پیداش کنه و دستگیر شه. ریشاش کاملا نامرتب و بلند شده بود، موهایی که همیشه درست میکردش به هم ریخته بود و سر تا پاش گلی بود، صورتش پر از خط و خش بود و یک کبودی بزرگ هم زیر چشش بود وقتی رفت تو اداره پلیس. البته دلیل کبودی زیر چشمش موندن توی جنگل نبود، کتکی بود که از پلیس ها موقع دستگیری خورده بود. ازش خواسته بودن تسلیم شه. نیکیتا هم شروع کرده بود گستاخی و پرروبازی در آوردن و بیادبی کردن و چاقو کشیده بود واسه پلیسا. یکی از پلیسا هم همون موقع حالتی که با مگس کش میخواد مگس رو بکشه، یه دونه مشت کوبید زیر چش چپش. قشنگ مدلی که ساکت شو بچه جان، بیا دستگیرت کنیم بریم ببینم کار داریم. و به گفته بقیه پلیسا بعد از اون مشته نیکیتا دیگه ساکت شد و کاملا رفت توی فاز تسلیم. یه مشت نیاز داشت، این مشت رو باید از خیلی وقت پیش میخورد. الان نیکیتا دستگیر شده و باید اعتراف کنه و این کار رو هم میکنه.
میگه که وقتی تو هتل بودیم آلبینا خواب بود و من گوشیشو برداشتم شروع کردم تکستای گوشیشو چک کردن، چون که من شک کرده بودم آلبینا داره بهم خیانت میکنه. میدونید یک حس حسادت شدیدی اومده بود سراغم. حالا اینجا تو صحبتاش نمیگه که چه چیزهایی توی گوشی آلبینا پیدا میکنه، اما میگه که بعد از اینکه گوشی آلبینا رو چک کردم شروع کردم داد زدن سر آلبینای بیچاره‌ای که خواب بود و آلبینا یهو با استرس از خواب میپره. خب obviously انتظار چنین بیدار شدنی رو نداشت. از خواب میپره، با هم شروع میکنن دعوا کردن و بعد آلبینا صداش رو پا به پای نیکیتا بالا و بالاتر میبره و این درگیری بینشون لفظی شدید و شدیدتر میشه. میگه شروع میکنه تحقیر کردن من، اینکه هیچ کاری ندارم، هیچ زندگی باثباتی ندارم و منم دیگه نتونستم تحمل کنم و افتادم روش و شروع کردم به خفه کردنش. انقدر خفش کردم تا جایی که متوجه شدم دیگه تکون نمیخوره، نفس نمیکشه و علائم حیاتی نداره. بعدش بردمش توی وان حموم، اون سوراخ وان حموم رو بستم، وان رو پر آب کردم، همون جای مدت پیشش نشستم و باور بکنید یا نه من نمیخواستم جونشو بگیرم، اما یه مدلی شده بود که انگار شیطون رفته بود تو بدنم و قدرت دستهام دست خودم نبود، این دستهای شیطان بود که خود به خود دور گردن آلبینا گره خورده بود. بدبخت این شیطون، یعنی تو این اتاقای بازجویی شیطون احساس میکنه به جا نشسته داره همچین تخمه میشکنه، میگه خب من دارم یاد میگیرم از تو، من غلط بکنم این کارایی که شما میکنید و بلد باشم. ولی خب مثل صدها پرونده جنایی که ما تا الان بررسی کردیم و شخص قاتل گفته که من نبودم دستم بودم تقصیر شیطون بود و اینا، قاتل امروز ما مثل که نیکیتا نیست، شیطانه. کاراگاه‌ها هیچ وقت نتونستن به طور قطع بفهمن که چه دلیلی، یعنی آیا اینجوری بگم بهتره، آیا دلیلی برای حسادت وجود داشته یا نه. آیا آلبینا واقعا داشته در کنار نیکیتا مرد دیگه ای رو میدیده، در کنار این که از صبح تا شب تا صبح سرش توی کار گرم بوده و پرواز میرفته و کلا وقت نیکیتا رو هم به زور داشته یک مرد دیگه ای رو ملاقات میکرده یا نه؟ چرا؟ چون که نیکیتا هم موبایل خودش هم موبایل آلبینا رو کاملا گم و گور کرده بود و پلیس ها هرگز توی این کیس موبایل ها رو پیدا نمیکنن. اما خب من که خودم خریدار این حرف نیکیتا نیستم، چون ببینید اولین چیزی که مردها در مواجه شدن با جدایی به ذهنشون میرسه اکثر مواقع اینه که طرفم اگه دیگه منو نمیخواد داره بهم خیانت میکنه. 1% هم بزرگوارها با خودشون این فکر رو نمیکنن که بابا شاید ما یه سری ایراد داریم که این نمیخواد دیگه با ما تو رابطه باشه، یا اصلا شاید بحث ایرادی نیست، شاید این زن متوجه شده که مسیرش متفاوته، متوجه شده که به من علاقه ای نداره، اصلا رابطه ما خیلی خوب شروع شده الان دیگه نمیتونه خوب جلو بره. حتما نباید یک داستان درام از همه جدایی ها در آورد که نه اکثر مواقع اصلا این فکرا رو نمیکنن. اولین چیزی که میاد تو سرشون اینه که اگه منو نمیخوای چون یه مرد دیگه ای تو زندگیته. اما حتی اگر 1% آلبینا واقعا کس دیگه ای رو تو زندگیش داشته، باز هم قتل رو توجیه نمیکنه جناب نیکیتا. برسیم به دادگاه‌های نیکیتا که وکیلش ادعا میکنه، میگه موکلش موقع جنایت احتمالاً توی حالت جنون آنی بوده که از قرار معلوم ربط داشته به ضربه مغزی که تو بچگی خورده واسش. میگه که متهم دچار یک انفجار احساسی شده که باعث شده کنترلی روی کاراش نداشته باشه و خب باید بهتون بگم که قضیه این آسیب به سرش واقعا هم اتفاق افتاده. نیکیتا وقتی 10 سالش بوده با یک ماشینی تصادف میکنه، به خاطر این تصادف یک کوفتگی توی مغزش به وجود میاد و سر همین آسیبی که دیده بود توی بزرگسالی نمیتونه درسش رو کاملا تموم کنه. سال آخر رو به خاطر خستگی‌های مدامی که حس میکرد و همینطور سردردهای مکرر ول میکنه. حتی معلولیت هم براش رد میکنن. اما قتل. مادر و پدر نیکیتا توی دادگاه حضور پیدا کردن و گفتن که پسر ما بعضی وقتا رفتارهای افراطی و عجیب خیلی زیاد نشون میداد، مثلا پیش میومد که اگه چیزی عصبانیشه بره محکم درو بکوبه یا خیلی وقتها احساساتی حرف بزنه، اما ما هرگز ازش این توقع رو نداشتیم و این احتمال رو نمیدادیم که جون یک نفر رو بگیره. میگن که
نیکیتا تک فرزند بود و قرار بود اواسط جولای بیاد پیشمون. میگفت زودتر نمیتونم بیام پیشتون چون خیلی سرم با کار و زندگی که توی مسکو دارم گرمه. اما ما راجع به آلبینا هیچ وقت هیچی نشنیده بودیم. ما اصلا نمیدونستیم که نیکیتا با یک زنی در ارتباطه و حالا این اتفاق هم افتاده. و این نکته خیلی مهمه. نیکیتایی که اینجوری ادعا میکنه من عاشق و شیفته آلبینا بودم، حتی اونو به خانواده‌اش هم معرفی نکرده بود. آلبینا هم نیکیتا رو معرفی نکرده بود، ولی آلبینا هیچ وقت این ادعا رو نکرده بود که من عاشق این آدمم و همیشه هم به خود نیکیتا هم به اطرافیانش گفته بود من الان تمام فوکسم روی کارمه و نمیخوام به روابط عاطفی خیلی زیاد فکر کنم. مادر و پدر آلبینا هم توی دادگاه میان. از همون لحظه دستگیری نیکیتا شروع کردن به جنگیدن تا توی دادگاه حکم منصفانه‌ای صادر شه. اما تیم دفاع خیلی تلاش میکرد تا نیکیتا رو اینسین جلوه بده و خب این یک مشکل بزرگ بود، چون اگر دادگاه قبول میکرد که نیکیتا اینسینه، نیکیتا رو به جای زندان میبردن برای درمان. حتی یک متخصصی رو میارن که این متخصص تشخیص اسکیزوفرنی برای نیکیتا میده. از همون روز اول دادگاه هم نیکیتا تلاش میکرد که خیلی خودشو معذب و گوشه‌گیر نشون بده و خبری از اون آدم پرروی گستاخی که باید مشت میخورد زیر چشش نبود. وکیلش هم توی دادگاه به این موضوع اشاره میکنه. میگه دلیل گوشه‌گیر شدن نیکیتا به خاطر استرس شدیدی بوده که بعد از دستگیری براش به وجود اومده. 4 تا گزارش کارشناسی دیگه به کیس نیکیتا اضافه شد که میگفتن نیکیتا یه جور اختلال روانی داره. اما خب روانشناسا هنوز به تشخیص کاملا 100% و قانع کننده و درستی نرسیده بودن. و بچه‌ها، وکیل نیکیتا واقعا وکیل حرفه‌ای بود. درسته خوشمون نمیاد، درسته داریم راجع به وکیل قاتل صحبت میکنیم، ولی خب واقعا وکیل حرفه‌ای بود و آدم نمیتونه واقعیت ها رو نگه. همزمان که داشت روی کیس نیکیتا برای جلسات دادگاهش کار میکرد و این به خودی خود میتونه خیلی سخت باشه، تو رسانه ها هم داشت برای تصویری که مردم توی ذهنشون میتونن از نیکیتا داشته باشن تلاش میکرد تا یک چهره خوب از نیکیتا بسازه. خب obviously روی public opinion خیلی تاثیر داره این کار. وکیلش میگه که نیکیتا هنوزم آلبینا رو دوست داره و نمیتونه با این قضیه کنار بیاد که اون زن دیگه تو زندگیش نیست. میگه نیکیتا در طول دادگاهاش و موقعی که بازداشت شده بود مدام به فکر خود بود، چندین و چند بار، با اینکه به آلبینا پیشنهاد ازدواج نداده بود، ولی تو اون مدتی که با هم بودن هیچ زن دیگه‌ای تو زندگیش نبود. آره، انقدر عاشق آلبینا بوده که حتی نکرده اونو به خانواده‌اش معرفی کنن. anyways نیکیتا رو برای تشخیص دقیق تر میفرستن به یک مرکز خاص و معاینه‌های رسمی روش انجام میدن و این معاینه‌های رسمی نشون میده که نیکیتا موقع ارتکاب جرم کاملا هوشیار بوده و میدونسته که داره جرم انجام میده. به هیچ وجه توی حالت جنون آنی نبوده. یعنی خلاصه این تستا رو بهتون بگم. درسته که نیکیتا یک تختش کم بوده، اما مغزش از کار نیافتاده بود. پارتنر سابقش که نیکیتا یک سر استاکش میکرد و باعث شد اون زن شغلش رو از دست بده و تمام سوشال میدیاش رو دوباره از نو بسازه و شمارش رو عوض کنه، اون میاد تو دادگاه و بر علیه نیکیتا شهادت میده. همه این چیزهایی که من تا اینجا براتون تعریف کردم رو میگه و همینطور میگه نیکیتا همیشه فتیش‌های خیلی عجیبی داشت و از فتیش‌های عجیبش با من حرف میزد. میگه یه بار به من گفته بود که آرزوی من اینه بتونم یک نفر رو تیکه تیکه کنم و بدنش رو بخورم. اما از یه جایی به بعد رفتار نیکیتا خیلی بد میشه توی دادگاه. شروع میکنه جلوی پدر مادر آلبینا خیلی بد صحبت کردن. نه که بی تربیتی کنه یا داد بزنه، اما حرفهایی که میزد حرفهای آزاردهنده و دروغ بود. به مادر و پدر آلبینا میگه من آلبینا رو از کلابی که داشت توش میرقصید آزاد کردم. همون چرت و پرتی که من عقب‌ترم براتون تعریف کردم. میگه که آلبینا داشته با پول من زندگی میکرده. اما مادر و پدرش در جواب توی دادگاه گفتن تمام حرفای نیکیتا دروغ محضه. کلی عکس و مدارک از آلبینا تو لباس مهمانداری با تمام نشانهاش، با فیش حقوقی، سابقه کاریش، اینا همه رو آوردن و گفتن که آلبینا همیشه رو پای خودش بود. ما هر روز با آلبینا در تماس بودیم. آلبینا هر روز برای ما همه چی رو از زندگیش تعریف میکرد و نیکیتا فقط و فقط با این حرفاش داره تلاش میکنه توی دادگاه وجهه قربانی رو خراب کنه. و برسیم به حکم نهایی که به نیکیتا دادن. انقدر این حکم نهایی بده که اصلا دلم نمیخواد بگم بهتون. یعنی دلم میخواد بگم نیکیتا هم رفت زندان دیگه، حالا ولش کنید، خیلی پیگیر ماجرا و جزئیاتش نشید. به نیکیتا فقط 9 سال حبس دادن.
خیلی پرونده های روسیه برای من عجیبه، خیلی عجیبه. یعنی اصلا عدالتشون رو درک نمی کنم. موقع صدور حکم نیکیتا هیچ احساساتی توی صورتش نبود، نه عصبانی بود، نه ناراحت بود، نه میخندید، هیچ، انگار رباته. بعد اینجا رو داشته باشید، وکلاش از این حکم 9 سال ناراحت هم بودن و میگفتن که خیلی حکم سنگینیه، ما این حکم رو قبول نداریم، ما فکر میکنیم موکلمون به معاینه های مجدد نیاز داره چون که یک بیماری روانی جدی داره و میخوایم درخواست تجدید نظر بزنیم. از اون طرف مادر و پدر آلبینا هم یک شکایت مدنی که حدود 20,000 خورده دلار بود زدن به خاطر حکم که انقدر ناعادلانه بود، به خاطر رفتار خود نیکیتا، به خاطر بازی درآوردن وکیلاش. نیکیتا به جرمش اعتراف کرد، درسته، اما هیچ وقت، هیچ موقعی، نه تو دادگاهاش، نه توی اتاق بازجویی، هیچ جا هیچ پشیمونی نشون نداد و تو دادگاه هم هیچ عذرخواهی نکرد. درسته که با عذرخواهی کردنش هیچی عوض نمیشه و آلبینا یهو بلند نمیشه زنده شو بگه اوکی همه چی حل شد و من دوباره به زندگی برگشتم. درسته این اتفاق نمیفته، ولی حداقل میتونه یک مقدار انسانیت نداشتش رو با این کار نشون بده. میتونه یه ذره داغ اون مادر و پدر رو کمتر کنه. نیکیتا توی سال 2028 از زندان آزاد میشه و میتونه به زندگیش ادامه بده، در حالی که زندگی آلبینای جوان رو برای همیشه ازش گرفته و آلبینا دیگه فرصت نفس کشیدن نداره. و بیایید ما هم چند لحظه راجع به مقتول امروزمون صحبت کنیم، مثل روال همیشگی که داریم و یاد قربانی‌ها رو زنده نگه می‌داریم. پرونده امروز تقدیم به آلبینا، زن جوانی که فقط 23 سالش بود و تازه داشت طعم رسیدن به رویاهاش رو میچشید. آلبینا عاشق پرواز بود و برای رسیدن به هدفش خیلی سخت تلاش کرد، اما زندگیش خیلی زود و خیلی بیرحمانه توسط یک پارتنر کنترلگر و سمی گرفته شد. ما داستان آلبینا رو امروز تعریف می‌کنیم تا یادمون باشه که پشت هر کدوم از پرونده های ترو کرایم یک انسان با کلی آرزو و عزیزی برای اطرافیانش وجود داشته، یک انسان حقیقی که مثل همه ما هزاران امید و آرزو داشته. یاد آلبینا زنده و گرامی. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودید. میدونید که بدون حمایت های شما رشد این چنل امکان پذیر نیست، پس مثل همیشه یادتون باشه که حتما ویدیو رو لایک کنید و برام کامنت بذارید. چنل رو هم سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. و بچه‌ها میخوام یک نکته راجع به کیس امروز بگم. بیاید تصور کنیم که 1% از حرفهای نیکیتای دروغگو درست بوده و آلبینا در جواب اون داد و فریادهای نیکیتا که آی تو داری به من خیانت میکنی و اینا باهاش شروع کرده دعوا کردن. نیکیتا داشته هم تو بهش تهمت میزده، اوکی، اما آلبینا هم شروع کرده کلکل کردن، توهین کردن و موقعیت اجتماعی و وضعیت مالی نیکیتا رو مسخره کرده و همین باعث شده که نیکیتا از کوره در بره و آلبینا رو خفه کنه. اوکی، ما تصور میکنیم که این بخش از صحبت‌های نیکیتا درسته. میخوام یک نکته‌ای بگم بهتون عزیزای دلم، اگر با یک آدمی که از نظر روانی بی‌ثباته و از نظر فیزیکی هم از شما قوی تره در یک فضایی اون لحظه توی اون لوکیشن تنها هستید، یک فضای بسته، به هیچ عنوان دست روی ایرادها و نقطه ضعف‌هاش نذارید. حتی اگر داره چرت و پرت محض میگه و هیچ کدوم از حرفاش درست نیست، حتی اگر 100% حق با شماست. ببینید، شکی ندارم که شما هم حق دارید هر چی دلتون میخواد بگید، جلوی حرف ناحق وایسید، حرف زور و اشتباه رو قبول نکنید و خب هیچ کس واقعا حق نداره چون شما دارید حرف درست رو میزنید جون شما رو بگیره. اما موضوع مثل عابر پیاده است که توی خیلی جاها حق همیشه با عابر پیاده است، اما به این معنا نیست که عابر پیاده هم همیشه بتونه سالم از خیابون رد شه. میدونم خیلی سخته که یک آدمی جلوی ما وایسه، ما رو بولی کنه و ما هیچی نگیم و ما سکوت کنیم به خاطر اینکه ممکنه اون آدم آسیب به ما برسونه. و من اصلا الان هدفم این نیست که بگم چطوری بگم شما رو مثلا به سکوت دعوت کنم، به اینکه سر به زیر باشید و هیچی نگویید و نه این چرت و پرت رو نمیگم. چرت و پرت گفتم، پرت چه جوری گفتم، تو دهنم نچرخید. اما پوینتم اینه توی اون محیط بسته شما آسیب پذیرید توی اون شرایط و اون آدم هر چقدر که حق با شما باشه میتونه آسیب خیلی جدی به شما برسونه. پس عاقلانه ترین کار اینه که سکوت کنید، اون شخص رو تحریک نکنید، سیاست به خرج بدید و اولین فرصتی که به دست میارید یا حالا یک بهانه‌ای جور کنید، خودتون رو از اون محیط خارج کنید و برسونید به یک محیط امن، برسونید پیش
افرادی که مثلا بهشون اعتماد دارید، یا حتی اگر احساس خطر بیشتری کردید خودتون رو برسونید پیش پلیس. اینم از پرونده حرص‌ضرار امروز. بازم ممنونم که تا همینجا دارید تصویر من رو میبینید و صدامو میشنوید. مواظب خودتون باشید. به زودی با پرونده دیگه میام سراغتون.